سلام. شما خریدار محترمی که میخوای ملکی رو خرید کنی و دوست نداری به دفتر املاک مراجعه کنی و دوست داری کارهای خرید و فروش ملک تو خودت انجام بدی، هیچ میدونی خدای نکرده اگه به مشکل بر بخوری، همین دفتر املاک که شما واسطه قرار دادی میتونه مشکل شما رو به راحتی حل کنه. دفتر املاک موظف مباینامه‌ای بین شما و فروشنده تنظیم کنه که خدای نکرده اگر شما به مشکلم بر بخوری، همین مباینامه کمک میکنه تا شما مالتو از دست ندید. یه دفتر املاک موظف تمام استعلاماتی که در مورد ملکی که شما دارید میخرید و در اختیار شما قرار بده. شما فقط بدهی ملک رو میتونی از شرکت عمران بپرسی و خیال خودت راحت کنی، ولی کارهای استعلامای دیگه‌ای هستش که دفتر املاک این کار رو انجام میده و اون هزینه‌ای که